بلافرن شر ین روسی و ین رژیم سوریای اپراسیونن خو ین اسمانی لی سردورین سوریای به بردوام بمباران دکه لی ایرو و بو یکم جار بلافرن شر کو تی گمان کرن گو او بلافر ین روسی چندور لی درعای بمباران کر هروها چندورین دنجی لی جولان و دو مایجی کرن آرمانج لگور روانگاه سوریه یا مافی مروان کو ایرو هم بلافرن شر کو تی گمان کرن گو او بلافر روسی نه بو یکم جار چندور لی درعای کرن آرمانج لگور روانگه گو او یورین گوان بلافران بمباران کرین دبن کنترولا هیزن اپوزیسیونا سوریه دنه جبر کور خستنا داعش لوان دوران نامینن جا آلی کدن و بلافرین شر ین رژیم سوریه باجار دومجی بمباران کر گود انجام ده کسن سیویل هاتن کشتن هروها نزیکی 10 کسن دنجی بریندار بون لگور روانگه کون هاتیمن برگریا سیویلان لباجار دومای کسن بریندار و دوگوه زجبون خوشخانه ین میدانی ین لوی باجاروکی هر لگور روانگه سوریه یا مافی مروان کو هیزن ارتشا رژیم سوریای چندور لی تدمر و حمسه جی بمباران کرنه لی تانها زیان نوی بمباران نهاتی زانین جا آلی کدن و ده چکدارن رژیم سوریای کو دناوان ده فرماندرک بپلی عقیده ده انجام شروپفچونکی دناو براوان و ریخستنا داعشه ده لسر حلب هاتن کشتن. ده همان دمیده بلافرن روسیای چنده بنگه سروازی لی جولان بمباران کرن کو او بنگه ودگرن جو اپوزیسیون سوریای را. جا آلی کدن و اولگو روزنامه الاخبار یا لبنانی یعنی زیکی رژیم سوریای کو روسیا رژیم لی دورا خونیت را آگادار کرنه گو او نوی دوره بمباران بکن. لگوروی روزنامه گو زنجیر گج اپراسیون اسمانی لوی دورا خونیت را پیک هاتن بگو اسرائیل برسواوان ایریشان بده.